سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. مرسی که مثل همیشه ویدیوهای ما رو انتخاب کردید و دارید میبینید. ما امروز اومدیم به مرکز شهر زیبا و تاریخی همدان، به پیاده راه بوعلی و داریم کم کم میرسیم به میدان امام همدان که یکی از قدیمی ترین و به قولی زیباترین جاهای همدان هستش که یک قسمتش بازار تاریخی همدانه. میخوایم تو این ویدیو حال و هوای این محله و بازار همدان رو ببینیم. پیشنهاد میکنم که مثل همیشه همراه ما باشید.
دو کیلو از خانم سیت محمده برنگی و سالزرک پنجم بخوریم آگرانه اینجا ورودی بازار همدانه که بازار همدان یکی از تاریخی ترین بازارهای ایران به حساب میاد. قدمتش تقریبا 200-250 سال قبل حداقل و تو این بازار میتونید مثل بازار شهرهای دیگه ایران بهترین و میتونم بگم ارزون ترین کالاها رو پیدا کنید و بخرید.
دوستان عزیزم، همراهان همیشگی، دمتون گرم بابت اینکه این ویدیو رو تا اینجا نگاه کردید. مرسی از اینکه همیشه ما حمایت میکنید. امیدواریم که دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. حتما نظرتون رو راجع به شهر همدان این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنیم. مواظب خودتون باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.